در مورد کیلاگر داشتم براتون یه برنامه درست میکردم که واقعیتش دیدم قبل از اینکه بخوام در مورد کیلاگر باهاتون صحبت بکنم لازمه که در مورد بدافزار و ویروس با هم دیگه صحبتی داشته باشیم و بدونیم که واقعا کیلاگر قراره چیکار بکنه و اصلا تو کدوم دسته قرار میگیره. امروز با هم دیگه میخوایم ببینیم که تفاوت ویروس و بدافزار در چیه. تا آخرین برنامه با من همراه باشین. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گار ویژه. با قسمتی در خدمتتون هستیم. امروز میخوایم در مورد بدافزار با هم دیگه صحبت بکنیم. همینطور که بهتون گفتم میخواستم در رابطه با کیلاگر براتون یه برنامه درست بکنم که متوجه شدم خب ما قبلش باید یه پیش زمینه داشته باشیم، حداقل به خاطر اینکه بخوایم مثل همیشه پله به پله در کانال پیش بریم. قبلش لازمه که در مورد ویروس‌ها و تروژان‌ها و مالورها اطلاعاتی داشته باشیم. نمیدونم چرا گفتم تروژان ها، چون اصلا هیچ ربطی به تروژان نداره. میخوایم در مورد مالور و ویروس با هم دیگه صحبت بکنیم، تفاوتشون رو با هم دیگه متوجه بشیم که چیا هستن و اینکه اصلا کلا به چی ما میگیم بدافزار. یه تعریف خیلی ساده بخوام بهتون بگم اینه که بدافزار هر برنامه‌ای که موضع باشه برای کامپیوتر شما و دیتاهای شما و اطلاعاتتون رو به صورت کلی مورد هدف قرار بگیره ما بهش میگیم چی؟ بدافزار. حالا ویروس چیه؟ ویروس یک قسمتی از یک بدافزاره، یعنی در یک محدوده کلی که ما یک سری از برنامه‌های موضع رو بدافزار مینامیم، ویروس یک بخشی از اون بدافزارها هستش که قابلیت انتشار خود به خود رو داره، نسبتا خطرناکتر هم هست و یه جوری میشه گفتش که فراوانیش هم نسبت به بدافزارها بیشتره و ما بیشتر ویروس رو میشناسیم تا بدافزار، ولی واقعیتش اینطوری نیست. اگر ما بخوایم الان در مورد بدافزار صحبت بکنیم متوجه میشیم که ما خیلی با بدافزار سر و کار داریم. برای همین لازمه که بدونیم وقتی که کامپیوترمون دچار مشکل میشه ویروسی شده یا یکی از بدافزارهاست که به کامپیوتر ما حمله کرده. تمایز دیگه ای که بدافزار در مقابل با ویروس داره اینه که بدافزار یک دسته تهدیده، در حالی که ویروس ها نوعی تهدید خاص از بدافزار هستند. بنابراین سوال اینجا اینه که آیا بدافزارها هم میتونن ویروس باشن؟ همه بدافزارها واقعیتش نه، ویروس نمیتونن باشن، اما میتونن اشکال مختلفی به خودشون بگیرن. مثلا ما باج افزار رو داریم که در موردش صحبت میکنیم، ابزارهای تبلیغات مزاحم رو داریم، جاسوس ابزارها رو داریم که همون کیلاگری که اول برنامه بهتون گفتم در این دسته قرار میگیره. کرم ها رو داریم، تروژان ها رو داریم. در مورد همه اینا با هم دیگه صحبت میکنیم، ولی هر کدوم از این بدافزارهایی که بهتون گفتم فقط طراحی شدن که یک قسمت از کامپیوتر شما رو دچار آسیب بکنه. یعنی کاری که کیلاگر میکنه با کاری که مثلا باج افزار میکنه متفاوته، ولی همشون جزو مالورها به حساب میان. سوال خوبیه. سوال اینه که ویروس چیه؟ نوعی بدافزاره که با اتصال خود به فایل ها و برنامه های رسمی و کاربردی کامپیوتر باعث میشه که کار بکنه و فعالیت بکنه. مهمترین نکتهش همین بود، یعنی که حتما باید به یک برنامه وصل بشه تا اینکه بخواد کار بکنه، انتشار پیدا کنه به صورت خود به خود. یعنی اگر شما یک برنامه داشته باشین که ویروس بهش چسبیده باشه کافیه که برای اینکه بخواد خودش رو پخش بکنه تو سیستم و شبکه‌های مختلف بخواد همه رو آلوده بکنه. و باز هم اشاره میکنم به این نکته که یکی از تفاوت‌های کلیدی بدافزارها با ویروس‌ها همینه. یعنی اگر من لیستی از بدافزارها رو به شما بگم که باهاشون آشنایی داشته باشین و بخواین در موردش اطلاعات داشته باشین، بدونین که خودشون قابلیت پخش شدن ندارن به جز یک دسته که در چند دقیقه آینده بهش میرسیم که خیلی بهتر از ویروس ها میتونه عمل بکنه. البته اونم سازوکار خودشو داره، ولی تنها دسته ای از بدافزاره که میتونه قابلیت خود تکثیری داشته باشه و بخواد در شبکه پخش بشه. یک ویروس کامپیوتری میتونه به روش‌های مختلفی شما رو آلوده بکنه. میتونه از طریق یک لینک فیشینگ که قبلا در موردش با هم صحبت کردیم این اتفاق برای شما بیفته. ویروس ها میتونن خیلی سریع وارد کامپیوتر شما بشن و خیلی از کارهایی که الان بهتون میگم رو انجام بدن. میتونن فایل سیستماتون رو خراب کنن، همین که مثلا ویندوز میاد بالا خیلی ناقص میاد بالا و خیلی اتفاقات دیگه ای که ممکنه برای کامپیوترتون بیفته. منابعتون رو میتونن هدر بدن.
داده هاتون رو از بین ببرن، هرزنامه پخش بکنن و اینکه به صورت کلی اگه ما یک ویروس چند شکلی پیشرفته داشته باشیم حتی میتونه کد خودش رو تغییر بده که هیچ وقت شما با اون آنتی ویروستون نتونین پیدا بکنین که دستگاهتون ویروسی شده و اون ویروس کجا هستش. حالا ما در مورد ویروس ها صحبت کردیم، اینکه چی هستن، چجوری میتونن ضرر برسونن و چه انواعی میتونن داشته باشن. اما بیایم در مورد بدافزار هم صحبت بکنیم. ولی اینو یادتون باشه اینی که من دارم بهتون میگم دیتیل بدافزار نیست. ما فقط داریم یک شکل کلی از بدافزار رو باهاش آشنا میشیم که برای برنامه‌های بعدمون اگه خواستیم کاری انجام بدیم مثل همون کیلاگری که بهتون گفتم بدونیم دقیقاً چی کار داریم میکنیم و این کیلاگر چی هستش. بریم سراغ انواع بدافزار که اولینشونم با معروف ترینشونه، باج افزار. باج افزار چی کار میکنه؟ میاد یک سری از فایل‌های شما رو قفل میکنه و معمولا با بیت کوین از شما درخواست پول میکنن که بخوان اون رمز رو بهتون بدن. رمزی که بهتون میگم نه مثل این پسوردهای اینستاگرام و مثلا فیسبوک و اینا، نه، یک رمز مثلا هش شده ای هستش که به شما میدن که بخواید اون قفل پرونده هاتون فایلاتون رو باز بکنید و اینکه بخواید مثلا از فایلاتون استفاده بکنید. ولی به عقیده من هیچ وقت شما نباید همچین پولی رو پرداخت بکنید، چون این پول پرداخت کردن یه جوری میشه گفت تمومی نداره و بهترین کار برای جلوگیری از باج افزار و این جور داستانه اینه که بکاپ بگیرید. همیشه از تمامی دستگاهاتون همه اطلاعاتتون بکاپ داشته باشین که اگر همین الان که دارین ویدیو رو میبینین دچار باج افزار شدید بتونید راحت کامپیوترتون دستگاهتون رو ریست بکنید، دیتاهاتون رو بازیابی بکنید و دوباره استفاده بکنید از دستگاه و اون حالا موبایلی که در اختیار داشتین. قسمت بعدی ابزارهای تبلیغاتی هستن. به خودی خود مزاحمت خاصی ندارن، دچار درگیری خاصی نمیکنن کامپیوتر و دستگاه شما رو، ولی دچار اذیت و آزار شما که هر دقیقه بخواید براتون یه تبلیغاتی روی صفحه بیاد که شاید اون تبلیغات واقعیتش اینم هست اون تبلیغات رده سنی خاص داشته باشن، واقعا یه چیزای پرت و پلا بخوام بهتون نشون بدن و اینکه در بعضی از مواقع شما وقتی که رو اون تبلیغات کلیک میکنی میشه همون لینک مخربی که هست، یعنی میتونه در پس پرده یه اتفاق خطرناکتری بیفته. ولی اگر بخوایم به صورت کلی در نظر بگیریم این پاپاپی که باز میشه برای تبلیغات خطر آنچنانی برای دستگاه شما نداره، مگر اینکه شما بخواید ادامهش بدین و خطر آفرین بشه براتون. نرم افزارهای جاسوسی، اینجا همون جاییه که میخواستم در موردش باهاتون صحبت بکنم. نرم افزارهای جاسوسی چیا هستن؟ هر نرم افزاری که رفتار شما رو کنترل بکنن، گزارش تهیه بکنن، میشن نرم افزار جاسوسی. یعنی اگر شما مثل وایر شارک هم داره کنترلتون میکنه هم یه گزارشی داره براتون تهیه میکنه، این یه نرم افزار جاسوسیه. اگر توی امتحانی اومدن گفتن کدوم یکی از نرم افزارها جاسوسیه و کدوم یکیشون اصلا میشه گفت بدافزاره، شما باید به این دوتا المان حتما توجه بکنید. اونی که رفتار شما رو داره مانیتور میکنه و ازش گزارش تهیه میکنه، یعنی از بین چند تا گزینه اگر این دوتا عامل رو داشت اون میشه بدافزار. چرا؟ چون نرم افزار جاسوسیه، زیر مجموعه‌ش و این داستانا. حالا نرم افزار جاسوسی به صورت کلی کارش چیه؟ اینه که میاد از سیستم شما، خب اسمش روشه، جاسوسی میکنه. یعنی چی؟ یعنی که مکالماتتون رو ضبط میکنه، هر چیزی که تایپ کردین رو میاد ثبت میکنه، عاداتی که شما داشتین برای اون کامپیوترتون، اینکه چه برنامه‌ای استفاده میکنین، چه اصلا هر اطلاعاتی که لازم باشه از کامپیوترتون رو برای شخص مهاجم میفرسته و همینطوری میشه که شما کاملا انگار که یه نفر داره مستقیم مانیتورتون میکنه و حتی پسوردی هم که استفاده میکنید و باهاش به اشتراک میذارین و علنا داره میبینه. قبلتر بهتون گفتم ما یک دسته‌ای داریم که میتونه با ویروس ها مقابله کنه، یه جوری میشه گفت شاخ به شاخ بشه و اونا رو شکست بده. توی دسته بدافزارها ما کرم ها رو داریم. حالا چرا میتونه ویروس ها رو شکست بده؟ تفاوت بدافزار و ویروس چی بود؟ اینکه بدافزار مستقیم میره سراغ یک کامپیوتر یه حرکتی انجام میده، ولی ویروس قابلیت خود تکثیری داره. ولی چی جوری؟ اگر خودش وصل شه به یک برنامه، اگر یک نیروی انسانی یک اقدامی انجام بده و در تکثیر اون کمک بکنه. اما کرم ها همچین کاری رو نمی کنن. یعنی چی؟ یعنی نه نیاز به نیروی انسانی دارن، نه نیاز به یک برنامه خاص برای انتشار دارن
و هیچ اتفاقی نمیتونه اونا رو ازشون جلوگیری بکنه یا کمک بکنه برای انتشار پیدا کردن. خود به خود بدون نیاز به هیچ کدوم از این عوامل خود تکثیری رو انجام میدن و یه جوری میشه گفت خطرناکتر از ویروس ها هم هستن. کرم ها کلا خودمختار هستن، هر کاری که بخوان میتونن انجام بدن و اینه که بهشون قدرت میده. قسمت بعدی روتکیت ها. فکر کنم در مورد روتکیت ها با هم دیگه صحبت کردیم و برنامه هم درست کردیم، اما اینجا یک مرور کلی هم در موردش داریم و اینکه ببینیم واقعا روتکیت ها چیا هستن. روتکیت ها میرن در اعماق کامپیوتر شما پنهان میشن، یعنی جایی که اصلا نشون ندن یک بدافزاری وارد کامپیوتر شما شده و خیلی سوسکی قدم قدم شروع میکنن کامپیوتر شما رو دچار بیماری و یه جوری میشه گفت مریضی کردن، از کار انداختن. همین که اون پایین کامپیوتر قرار میگیره و زیاد توی پروسس و چشم کامپیوتر نیست، کار رو برای آنتی ویروس ها، آنتی بدافزارها سخت میکنه، چون نمیتونه پیداش بکنه این آنورمالی که توی کامپیوتر هست. در بی‌تحرکی کامل آسیب خودشون رو به کامپیوتر شما وارد میکنن. حالا وقتی که شما یک برنامه‌ای رو دارین که توی کامپیوتر قربانی هستش و یه جوری میشه گفت مخفیه، دسترسی رو و توانایی هکر رو برای انجام سناریوی بعدیش، قدم بعدی سناریوش خیلی بالا میبره. چه کار میتونه انجام بده با این روتکیت ها؟ اونم ایناست که اطلاعات شخصیتون رو بدزده، بدافزارهای دیگه رو بخواد نصب بکنه، یک حمله دیداس رو بخواد راه اندازی بکنه و یه جوری میشه گفت برنامه‌ریزی بکنه. در قسمت چهارم اینه که از راه دور میتونه به کامپیوتر شما دسترسی پیدا کنه. دسترسی از راه دور یکی دیگه از تواناییه که روتکیت ها میتونن به هکرهامون بدن. و چی میخواد یه هکر؟ وقتی که بتونه هم حمله رو طراحی بکنه، هم دسترسی به اطلاعات شما داشته باشه و همین که بخواد خودش پشت فرمون کامپیوتر شما بشه. میرسیم به قسمت تروژان ها. حتما با اسب تروا و اون فیلم معروف براد پیت آشناییت دارید و دقیقاً بر اساس همین تروژان هم نامگذاری شده. بدافزاری که وارد کامپیوتر شما میشه و یک جوری میشه گفتش یک پورتالی رو باز میکنه برای هکر که بخواد مابقی سناریوی حمله‌اش رو در کامپیوتر شما اجرا بکنه. خود تروژان به خودی خود میشه گفت آنچنان شاید خطر خاصی نداشته باشه، یا به عقیده من برای هر کامپیوتر یک تروژان خاص میشه استفاده کرد. خیلی سخته که مثلا ما بخوایم یک تروژان رو برای کلیه کامپیوترها استفاده بکنیم. نه، مگه بخوام مثلا با X صحبت بکنم یک تروژان استفاده میکنم، با Y یک تروژان دیگر استفاده میکنم و این تروژان فقط و فقط به خاطر همینه که من بخوام اقدام بعدیم رو انجام بدم. اگه یادتون باشه اون اصلا فقط یک دفعه مصرف شد. کی استفاده شد؟ مصرف کنن. کی استفاده شد؟ اینکه فقط بتونن وارد اون قلعه بشن و بعد از اون بخوام سناریوی بعدی رو شکل بدم. تروژان هم همینه، قابلیت خود تکثیری نداره، به نظر من یک بار مصرفه و فقط برای اینه که بخواد پورتالی رو باز بکنه تا هکر اقدامات بعدیشو انجام بده. ضد بدافزار در مقابل آنتی ویروس، این یکی از مسائلیه که خب خیلی‌ها در موردش صحبت میکنن و شاید مثلا ناآگاهانه بخوان به تمامی بدافزارها لقب ویروس رو بدن. من چند روز پیش که داشتم با یکی از دوستان صحبت میکردم میگفتش که آقا دستگاه اپل من دچار مشکلاتی شده که مابقی همکارای من همچین مشکلی رو ندارن. خب به وضوح این دچار بدافزار شده، نه ویروس. وقتی که شما یک مشکلی رو فقط خودتون دارید و انتشار پیدا نمیکنه، این اولین اقدامیه که بدافزار داره که ویروس نداره. با هم دیگه صحبتش رو کردیم. خب حالا که ما فهمیدیم بدافزاره، بعد ببینیم که کدوم یکی از قسمت‌های بدافزاره که این کامپیوتر یا موبایل دچارش شده. برای همینه که من اومدم در مورد بدافزار و ویروس باهاتون صحبت بکنم، چون که لازمه ما بدونیم وقتی که یه آنورمالی رو می‌بینیم رفتارش شبیه کدوم یکی از رفتاراست که بدونیم دقیقاً سر مار کجاست و بتونیم مشکل رو پیدا بکنیم. اگه بخوایم همه رو به چشم ویروس نگاه بکنیم، ویروس یعنی خود انتشار پیدا کردن، خود تکثیری داشتن. مکانیزم کامل فرق میکنه. ولی وقتی که مشکل فقط برای یک نفر اتفاق میفته، یعنی که ما دچار بدافزار شدیم. حالا سوال اینه که آیا من میتونم با نرم افزارهایی که آنتی ویروس هستن بدافزارها رو هم بشناسم؟ واقعیتش اینه که تا حدود زیادی آره میشه، ولی یادمون باشه آنتی ویروس آنتی بدافزار نیست. یعنی ممکنه که این وسط
بعضی از بدافزارها رو بخواد رد بکنه، ولی چون آنتی ویروس زیر مجموعه بدافزارها حساب میشه، پس دستگاه‌هایی هستن که بخوان تشخیص بدن که ویروس ها و بدافزارهای دستگاه شما چیا هستن. ولی قطعا تو اون گزارش می‌نویسه که این مالویره، یعنی شما باید برین طبق اون چیزی که از مالویرها میدونید، بدافزارها میدونید رفتار بکنید. ممکنه که اون اپلیکیشنه باشه، ممکنه که اون تروژانه باشه. تمامی اینا خیلی فرق میکنه با اینکه بگین دستگاه من ویروسی شده و همه رو به یه چشم ببینیم. خب دوستان عزیز، خیلی ممنونم از اینکه تا اینجا برنامه با من همراه بودین. امیدوارم که بتونیم این دوتا دسته رو از همدیگه تمیز قائل بشیم، چون خیلی مهمه وقتی که شما دارین با یکی هم حتی صحبت میکنین، نمیگم مشاوره، حتی کمکی میخواین از من بگیرین، بدونین که دقیقا چه اتفاقی برای گوشی و کامپیوترتون افتاده. به صورت کلی ما خیلی دچار ویروس میشیم، ولی همه ویروس ها ممکنه برامون خطرناک نباشن و فقط نیازی نیستش که ما بخوایم سریع دستگاهمون رو ریست بکنیم. این یه چیز خارج از برنامه بود که بهتون گفتم، چون سریع میرم سراغ ریست کردن و فکر میکنم با ریست کردن درست میشه. برای کرم ها اصلا مهم نیستش که شما بخواید ریست بکنی یا نکنی. این جاهایی قایم میشن که اصلا ریست فکتوری هم ممکنه بعضی وقتا کمکشون نکنه، چون تو فایل هایی ان که شما قبلا یه جا مثل گوگل مثلا ضبطش کردین و دوره از همونجا وارد دستگاهتون میشه. خلاصه سرتون درد نمیارم. خیلی ممنونم از اینکه تا اینجا برنامه با من همراه بودید. مثل همیشه لطفتون رو به کانال دادید و این برای من خیلی خیلی زیاد قابل ارزشه. امیدوارم که این برنامه به دردتون خورده باشه. مراقب خودتون باشین. تا برنامه بعد هفته دیگه میبینمتون. خداحافظ. عشق باشید. خداحافظ.